سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. قبل از هر چیزی میخوام در همین ابتدای کاری عذرخواهی کنم. از شما نه، البته از مسئولین عزیز و زحمتکشی که به هر حال ممکنه من طی این مدت حرفی زده باشم که بعضیا خدای نکرده فکر کنن من به این دوستان گفتم بی سواد یا 6 کلاس سواد یا بی ارزه یا دروغگو. مهم اینه که هر چی گفتم قالتاق نگفتم. عکس بعدی. اون قالتاق مزنات ما. قالتاق؟ این چه نسبت ناروایی بود به این بنده خدا دادی؟ شما اصلا قالتاق میدونی یعنی چی؟ قالتاق یعنی اوباش، یعنی لات، یعنی هوچیگر. این صفتو مثلا به یکی میگن که از سن و سالش خجالت نمیکشه، میره قاطی جوونا از گشادی و تنگی میگه و سود بلبلی میزنه. این آقا عذر میخوام، این آقا 3 تا انگشتشو یا 2 تاشو گذاشته تو دهنش داره سوت میزنه. من بهش میگم که توی جوون حیف دهنت گشاد میشه. بله، کلا تو بحث گشادی مسئولای ما خبرن، میدونن چقدر خطرناکه، چون گشادی رو با پوست و گوشت و استخون و یه سری جاهای دیگه‌شون لمس کردن قشنگ. نمیخواد انگشتات تو دهنت بکنی، شما همینجوری هم میتونی سوت بزنی. به خدا شما برو کل بند اراذل و اوباش اوین و قزل‌حصار و رجایی شهر رو بگرد. اگه یکیشون تونستی همش سوتی بزنه، دلت میاد به این آدم بگی قالتاق؟ بنده خدا این همه داره تلاش میکنه خودشو کول نشون بده، با حال نشون بده، با جنبه نشون بده، بعد شما با یک نمک ریختن مجبورش میکنی به طعم شیرین عدالت رو بچشونه، جوری که اعتراف کنه از MI6 پول گرفتی واسه توهین مسئولین. رسانه های معاند دست گذاشتن روی یک کلمه‌ای که از زبان آقای بویچ میرزایی عزیز خارج شده و اونو نسبت دادن به عکسی که روی آنتن پخش شد. خیلی بی دلیل. واقعا آدم این روزا باید خیلی حواسش باشه چی از حلقومش میاد بیرون. این روزا آدم توی تاکسی هم بشینه میبینه یه عالمه کلمه دسته‌دار از دهن مردم خارج میشه که متاسفانه رسانه‌های معاند نسبتشون میدن به مسئولین، در صورتی که اینا دارن به رفیقاشون فحش میدن. و میگم ببین با مهران رجبی دیدی از زمانی که ما کنار هم بودیم شوخی میکرد دیگه. من سعی میکردم واقعا کمتر شوخی کنم، ولی یه جاهایی دیگه با هم دیگه بدبستون داشتیم. آها، یعنی به مهران رجبی میخواستی بگی قالتاق؟ خیلی بی‌انصافیه که اون حالا شاید آدم لوس بی‌معنی بی‌مزه پاچه خاری باشه، ولی قالتاق نیست خدایی. من برگشتم بهش گفتم اصلا قالتاق تو دهن من نمیچسبه. بله، به دهن شما که نمیچسبه، اونم البته شک دارم، ولی متاسفانه به مسئولای ما خیلی میچسبه. اصلا این که میگم فحش و وسط برنامه زنده بندازی زمین صاحبش ور میداره یعنی همین. انگاری میخواستم بگم قالتاق، یهو نگو عکس افتاد، این کلام افتاد رو عکس قالپاق. میخواستی بهش بگی قالپاق، گفتی قالتاق. خیلی بهتر گفتی که شانس آوردی نگفتی اگزوز خاور. بیوک جان شما میخوای اصلا ماله نکش، چون داری بیشتر همش میزنی. بذار همون چاواکن واسه ردیفش کنه، شما فقط بگو باشه. خیلی هم قضیه واضحه، یعنی شما یه لحظه اون کلمه رو میگین تا عکس رو میبینین تحلیل میکنید که عکس کدوم بزرگواره و در ذهن شما نقش میبنده، همون موقع سریع میگید ببخشید. بله، منظورش از بزرگوار اینجا همون خطرناکه که وقتی فهمید عکس چه آدم خطرناکیه فوری گفت ببخشید، که اونم به خاطر این بوده که لرزشی در تنبانش نقش بسته بوده، نه در ذهنش. هرچند مسئولین ما ظرفیتشون خیلی زیاده، این که یه عدد قالتاق ساده بود، بعضیاشون تا 20,000 فحش هم ساپورت میکنن. حجت الاسلام مرتضی آقا تهرانی: در یک روز 20,000 فحش به من دادند، ولی ما کار خودمان را میکنیم.
واقعا موجود زبون نفهمی هستی. تازه هنوز طرح صیانت رو تصویب نکردین و 20,000 تا فحش گرفتین. تصویب بشه به زودی جشن میلیونی شدن فحشا رو میگیرین. اون وقت دیگه تو اینترنت داخلی میتونید به عنوان فحش تیستر فعالیت کنید. یعنی مثل همون اسب آبی که میره به اسم تیستر غذای مردم رو میلونبونه، مردم گشنه میمونن. شما هم برید این طرف و اون طرف فحشای جدید مردم رو تست کنید و به همکارای محترمتون هم معرفی کنید. اونورم نامردانه دارن باستاد میدن. عزیزم اینا برای ما محترم هستن، عزیز هستن، زحمت دارن میکشن، ما مخلص اینا هستیم. باید هم عذرخواهی کنی آقای میرزایی. واقعا این کارت اصلا درست نبود. آخه به مسئولین این مملکت میگی قالتاق؟ این همه فحش درست حسابی مثل بعد تو به یه قالتاق اکتفا کردی؟ امروزم در برنامه از زحمات و خدمات جناب آقای اژه‌ای عزیز صحبت کردیم. به حل خدماتشون که اصلا بی‌نظیره. کلا ریشه‌ای با فساد برخورد میکنن. الانم احتمالاً برای اینکه دیگه از این سوء تفاهم پیش نیاد از فردا میریزن تو تمام لوازم یدکی‌ها. هر کی قالپاق میفروشه رو به جرم پیش‌فحاشی به مسئولین دستگیر میکنن. مغازش هم میبندن. چون میدونین که ما همه جرایم رو پیش بهش رسیدگی میکنیم. بله، کاش از این روش جلو بستن برای عقیم سازی مسئولین و مبارزه با پیش تولید آقازاده ها استفاده می‌کردن، ولی بعیده. الان ایرانیای عزیز خارج از کشور باید حواسشون باشه. یهو بعد عمری برمیگردن ایران توی فرودگاه به خاطر اینکه 8 سال پیش از میوه فروشی سر کوچه پدری انگور و بادمجون و خیار خریدین متهم به ترویج فساد و فحشا میشین. ما ممنوع الورود نمی‌کنیم که بگیم حق وارد شدن به کشور رو نداره، ولی حتما وقتی وارد شد به اتهام او رسیدگی میشه. آخه خیالم راحت شد. چه الکی به این میگفتن قالتاق آدم به این خوبی. خب پس تو همون فرودگاه اعدام نمی‌کنین دیگه. چه عالی. البته این دیگه واسه هر کسی یه شکله. کسی که تو خارج به دزدی‌ها اعتراض کرده باشه به محض اینکه رسید ایران به اتهامش رسیدگی میشه. اما اونی که تو خود ایران دزدی کرده به محض اینکه رسید کانادا به اتهاماتش رسیدگی میشه. مگه اینکه طرف دیگه خیلی بی‌عرضه باشه و نتونه در بره. رئیس سابق بانک مرکزی ایران ولی‌الله سیف به 10 سال زندان محکوم شد. معاون ارزی بانک مرکزی احمد عراقچی هم به خاطر فروش غیرقانونی ارز و به هم زدن بازار به 8 سال زندان محکوم شده. 10 سال؟ البته واسه زندان رفتن مسئولین نباید بگیم 10 سال. بگیم 10 سال. چون ظاهرش 10 ساله، در عمل مرخصی‌ها و تشویقیاشون رو حساب بکنی به 2 سال هم نمیرسه. اینم قطعا الان یه 7-8 سالی از محکومیتش حباب داره، عین دوران فعالیتش. متا بین قیمت طلا و سکه یه حبابی ایجاد شده بود، ولی الان فکر می‌کنم که شرایط داره به سمت تخلیه اون حباب پیش میره و به هیچ وجه منطقی وجود نداره در اینکه اون حباب وجود داشته باشه و به نظر من الان در شرف تخلیه اون حبابی هستیم که مشاهده شده بود. حالا دلار و سکه و مسکن حباب داشته باشه، گوشت و مرغ حباب داشته باشه، خیارم حباب داره. یعنی دلاک حمام عمومی رو میذاشتن رئیس بانک مرکزی انقدر حباب ایجاد نمیکرد تو مملکت. ببین این چه تری زدی که حباباش هنوز از بین نرفتن. که منابع طلای بانک مرکزی هم وضعیت بسیار مطلوبی داره و هیچ کمبودی نیست. بیشتر من به نظر میاد که عامل روانیه. عامل روانی؟ عزیزم این وضعیت دلار و سکه به عوامل روانی نه، ولی قطعاً به یه سری آدم روانی ربط داره که به جای تخت بیمارستان نشستن رو صندلی مدیریت. فرقم نمیکنه کدوم بره کدوم بیاد. سیف رفت همتی آمد، پتی رفت و متی آمد، اون یکی بیرون کشید و این یکی لعنتی آمد، ولی جز شلوار مردم هیچ چیزی پایین نیامد، هیچ چیزی پایین نیامد. ما تو انتخابامون اشتباه کردیم، ولی باعث نمیشه که وقتی زمین خوردیم دیگه پا نشیم. بیایید دوباره با هم یار دبستانی رو بخونین، خوشحال باشین. یار دبستانی؟ اون که آهنگ مورد علاقه و اختصاصی رئیس جمهور 6 کلاسه جدیدمونه. و خوشحالی واسه چی؟ تو که تعداد رأیات از آرای باطلم کمتر بوده، بعد سیگار بگیری دستت بشینی گوشه پنجره شام مهتاب داریوش گوش کنی. یار دبستانی میخوای؟ به من اعتماد کنید. روز رأیگیری بزنید زیر میز. بزنن زیر میز که شما بشین سر سفره انقلاب.
مردم ما اگه اهل بزن بودن همون 30 سال پیش که میرفتی تو خیابون بهشون میگفتی قند نخورن چای نخورن میزنن تو دهنت. در میدان شوش هستید. شما کوپن قمیصه‌گر گرفتید؟ بله. راضی هستین از این طرح؟ تقریبا موقع جنگ راضی هست. کافی نیست؟ کافی به اون صورت نیستم. خب ناگزیریم که بسازید. کمتر بخوریم. کمتر می‌خوریم موقع جنگ اصلا نشده. موقع جنگ هم کمتر بخوریم. چای مثلا این همه می‌خورید. بله میگه کمتر بخونیم. این ویدیو نشون میده شغل شریف بازجو خبرنگاری قدمتش خیلی بیشتر از این حرفاست. ریشه در تاریخ داره. یعنی ممکن بود هر لحظه به طرف بگه چای میخوری؟ بعد اینو بخوری. یعنی سطح توقعاتونو تا اینجا بیاریم پایین. بعد یکی اینکه سطح انتظارات و توقعاتمون رو بیاریم پایین. چقدر بیاریم پایین؟ باشه. تا حالا خیلی آوردیم پایین. از اینم باید کمتر کنیم. یعنی خداوکیلی سطح انتظار از گوشت مرغ هم بیاریم پایین‌تر؟ بله. ولی با این هیبت به نظر نمیسه شما خودت سطح توقعات آورده باشی پایینا. ولی خب مردم عادی الان سطح توقعاتشون از گوشت مرغ خیلی پایین‌تره. در حدیه که تخمش هم نمیتونن بخورن. ولی خب هر چقدر بیانش پایین بازم به سطح شعور شما نمیرسه. چون تو اون سطح شعور بدن دیگه اکسیژن هم نمیخواد دیگه، چه برسه به میوه‌جات. مثلا الان میوه گرون شده، چه لزومی داره که حالا ما تو میزمون تو سفرمون چند نوع میوه باشه؟ بله ایشون خودش نه مرغ میخوره نه گوش میخوره نه میوه میخوره، فقط میخوره. حالا ایشالله با برنامه ریزی های وزیر میراث فرهنگی به زودی کشاورزی قرار رونق بگیره، همه بتونن میوه بخورن. وزیر میراث فرهنگی خواستار حفر چاه و ایجاد زمین کشاورزی اطراف پاسارگاد شد. دیگه وقتی وزیر راه فکر میکنه وزیر نفته، وزیر ارشاد فکر میکنه وزیر جنگه، وزیر میراث فرهنگی هم طبیعیه حس کنه وزیر کشاورزی بیاد وسط مقبره کوروش هندونه و خربوزه بکاره. اینا رئیس خودشون هنوز فکر میکنه رئیس قوه قضاییه است. معاون اول قوه قضاییه، معاون اول رئیس جمهور تشکیل میده. این قضیه ما مثل قضیه وزارت نفت شد که آقای قاسمی هرچی میگفتن آخرش میگفتش که وزارت نفت. بله نه دیگه قرار نشد سوتی میدی فوری جمع و جورش کنی ها. تو همونی هستی که یه بار یه لوکوموتیر گفتی، کلی هم سوجت کرده، ولی باز دوباره چند روز بعد اومدی گفتی دوباره لوکوموتیر. یعنی از اونها هستی که بخوری زمین تا خونه رو سینه خیز میرن. ما همون ابی رو میخوایم. من به نظرم مدیر در میدان میتونه کار رو انجام بده. گفت شنیدن کی بود مانند دیدن. درست گفت. همه منتظر بودن یه چیز دیگه بگه ها. حتی خودش هم مکس کرد. حیف این چرا باسواد شد یهویی واسه ما؟ نکنه یبوشکی داری شبونه کلاس هفتمون میخونه به ما نمیگه. اینجوری که ما از نون خوردن میافتیم. آقای شیخ الاسلام شهید بزرگوار، آقای شیخ توتی و بسیاری از بزرگانی که آخیش خیالم راحت شد. بله شیخ توتی از چهره‌های بسیار شناخته شده و از شاگردان علامه کفتر بوده که روایت جنگ‌های هخامنشیان و ساسانیان با مغول‌های یونان از آثار ایشان است. ابراهیم رئیسی. پیام تخت جمشید این است که ببینند سرنوشت ظالمان چیست. بله اگه خواستید سرنوشت ظالمان رو بفهمید و بدونید باید برید تخت جمشید. اما اگه خواستین عملکرد ظالمان رو ببینید کافیه در خونه رو باز کنید برید تو خیابون. من نمیدونم چرا مقاومت میکنن یه عده جلوی این ماموران تحصیل کرده. شما مگه میرید دکتر میخوان بهتون آمپول بزنن داد و بیداد میکنین؟ اینا هم قراره همه به زودی دکتر بشن از دانشگاه هار بدون بارد. دکتر مهران صمدی رئیس قرارگاه احیای بینش امر به معروف. رشته تحصیلی امر به معروف و نهی از منکر در مقطع دکترا راه اندازی خواهد شد. به فقط اگه میشد در کنار رشته تحصیلی چند تا رشته ورزشی هم ثبت کنیم در این زمینه عالی میشد. مثلا له کردن مردم بدون مانع، پرتاب باتوم، ونسواری. اصلا میتونستیم یه المپیک جداگونه هر سال برگزار کنیم واسه خودمون. منتها مردا یک کشور، زنا یک کشور دیگه. ما نمیتونیم دیگه میزبان خیلی از مسابقات بشیم. دلیل خیلی واضحی هم داره. تو بعضی از مسابقات مثلا تو همین کشتی دخترام هست. آقا ایران نمیتونه میزبان مسابقات بشه. ما میتونیم میزبان مسابقات کشتی قهرمانی جهان بشیم. مثلا مشترک با ترکمنستان مسابقات دخترها رو برگزار کنه، ما مسابقات پسرها رو برگزار کنیم. چه پیشنهادی. یعنی فقط به مغز پر از پهن یکی مثل این میرسید که جام جهانی رو در حد توالت زنونه مردونه بیاره پایین. به فکر هیچ کس نرسیده بوده تا الان.
حتی اونایی که خانم‌ها در حد تبلت و موبایل میبینن. اتفاقا ما سارا امروز رفتیم براش ضد خش گرفتیم، یه کاورم برای جلدش خریدیم. نگاه کن قشنگه. حالا کاور که کشیدید زشت نشده؟ به نظرم نشد، ولی خب اگه میشدم به حفاظت که ازش میکنه میارزه دیگه. زوره بابا، حجاب که میگن یعنی همین. تموم شد؟ خیلی تاثیرگذار بود. فقط یه نکته ضد خش کافی نیستا. الان دیگه خانم‌ها باید تلاش کنن کم کم ضد اسید و ضد گلوله هم بشن توی کشور. نماینده مردم اصفهان: تیراندازی به خانم‌ها در اصفهان یک شیطنت است. خب شیطنت دیگه، بچه‌ها از این شیطنت‌ها دارن. حالا اینم کار هر کی بوده، داشته بچگی میکرده، قصدی نداشته که. وگرنه میتونست با RPG بزنتشون. بهشون احترام گذاشته، به چشم یه پرنده دیده خانوما رو. خوبه مثل محمودی با زنا رفتار میکرد؟ آها بله. ولمون کن محمود، تو که ننه هوگو چاوز رو به 7 روش سامورایی بغل کردی لیسیدیش. حالا واسه یه دست پشتشونه گذاشتن حتی تنگا رو در میاری؟ فقط گردن آقایون آویزون میشی؟ تو که دیگه واسه خودت یه پا اپوزیسیون شدی، پس چرا به جای اینکه پیشرفت کنی پس رفت کردی؟ من برم ماشین حرف میزنم. چی؟ دیشب بچه‌ها داشتن گفتم خوابش دیدم، داشت ببینم خودش. خوابیشو دیدی؟ کابوس بوده. خیر انشالله، ولی مواظب باش. دیدن هر گونه مسئولی توی خواب تعبیرش اینه که به زودی یه نفر با کلی وعده و وعید میاد توی زندگیت، اما آخرش به همه چی پولات هم میکشه بالا، فرار میکنه. من جاد بودم الان به جای اینکه خوشحال باشم فرار میکردم. حالا خود دانی. احوال شما؟ قربونش، من از شما معذرت میخوام. من واقعا پوزش میطلبم. کجاست؟ شیخ توتی ببخشید. بیارش از اون پشت مشتای قایمش کردی، بیا باش صحبت بکن. نه ولش کن شیخ توتی رو، ولش کن. من اصلا معذرت میخوام. اتفاق برای چی؟ من آخر هفته پیش 1-2 هفته پیش گفتم خوب نمیرقصی. منظورم این نبود، منظورم بود که بد میخونی. چیز نبود، یعنی بدتر شد نیست که تو چیز مثل که تو هم همش نزن، چون داری منو یاد بیوک میرزایی میندازی و خدمتتون عرض بکنم. بذار من اصلا راجع به این یه نکته صحبت بکنم، چون خیلیا گفته بودن آدم هول میکنه. خب هم میزنه. موقعی که هول میکنه هم میزنه. آره. اگه به طور عادی کار خاصی نداره. حالا همه میگفتن نمیدونم بیوک میرزایی گناه داشت و نمیدونم بیچاره رو اینجوری که ما 100% با این قضیه موافقیم. ولی مشکل نه بیوک میرزاییه، نه ما که به خبر پرداختیم و سوژش کردیم و نه کسای دیگه که پرداختن به موضوع همونه که توی تلویزیون وایساده بود و داشت میگفتش که ما برای سرگرمی شما و میخواستیم لحظات خوشی رو برای شما رقم بزنیم یه بازی، یه مسابقه رو برای هنرمندا ترتیب داده بودیم. چه جور مسابقه بودیم؟ سلام تهران، ویژه برنامه آغاز امامت حضرت حجت عجل الله تعالی فرجه الشریف. 2 تا 3 تا مهمون داشتیم، جناب آقای بویک میرزایی و جناب آقای مهران رجبی عزیز. بین این 2 بزرگوار مسابقاتی برگزار شد و بالاخره گیمایی بود برای اینکه لحظات خوبی رو برای شما بیننده های محترممون ایجاد کنیم، خلق کنیم و در کنار همدیگه خوش باشیم و جشن بگیریم این عید بزرگ رو. همون بازی مرکب بوده در واقع دیگه. آخه اینا چیه؟ یارو رو آوردن تلویزیون، اونایی رو که صبح تا شب تو تلویزیون دارن سخنرانی میکنن و بهشون نشون میده میگه اینا کیان؟ چیه؟ برای چی بدبخت بیچاره رو ذره ترک میکنی؟ بعد بدبختا هنرمندام که اهل دروغ گفتن نیستن، چون همه که داریوش ارجمند نمیشن که. بعد یه سری‌ها به هر حال یه اصولی رو دارن، هی میخوان صادق باشن. میاره مثلا یه سوال ازشون میکنه، یارو یک کلمه، یعنی فرداش بیوک میرزایی زنگ زد به خاطر یک کلمه که صادقانه گفته بود عذرخواهی کرد، چون بقیه‌اش رو که به هر حال این واقعیتو که نگفته بود که. و تفلک خلاصه حالا امیدوارم که مشکلی واسش پیش نیاد. ولی خب بیوک عزیزم اشاره کرده بود که نمیدونم این رسانه‌های نامرد اون بر نمیدونم اینجوری، اگه رسانه‌های نامرد این بر که اشاره نمی‌کردن بیوک جان فردا بدون هیچ صحبت و اشاره ممنوع کار شده بودی.
دیگه هیچ کس هم خبری ازت نمی داشت. این رسانه ها که مطرحش کردن اینا دیگه الکی مثلا ادای آدم های روشنفکر و معتقد به آزادی بیان و حقوق بشر و انسان و موجودات دیگر رو در میارن و مثلا با یه عذرخواهی و دیگه اینا جمعش میکنن میره. شما به نظر من امیدوارم که اتفاقی برای نه دیگه نمیافته دیگه. عذرخواهی رو کرد دیگه، فقط خدا رحم کرد دیگه فرداش دوباره نیاوردنش دیگه، چون از قالپاق دیگه به اگزوز و اینا میرسید و جو هی میومد جمعش کنه بدتر میشه. قیافه یارو وقتی گفت که قالپاق اینجوری بود آقا یه شوخی کرد اینجوری شد. ولی خب چیز میز این هفته چیز میز این هفته یه چیز دیگه است. یه چیز دیگه است. چیز میزا پول مول تو نست و بالت نداری؟ نه والا بعد تحریما اوضاع خیلی بیریخ شده. ای بابا این کوریای نامردم که پولای ما رو بلاک کردن نمیدن بهمون. شیطونه میگه بزنیم جمونگو پخش نکنیم دیگه بدبخشن ها. اینجوری فایده نداره، باید آتش به اختیار عمل کنیم. پولای ما رو بده تا پولو پس نگیریم آروم نمیگیریم. راست میگه، دلارای بلوکه شده ما رو آزاد کنه. شما پول لازم داشت؟ بله پول مانی دلار. بیاید شما را برد در یک بازی، اگر برنده شد پول زیاد به شما داد. وایسید ببینم این چه بازیه؟ ما اعتراض داریم. چی شده؟ مشکلتون چه؟ بازیتون چرا مختلطه؟ خب بدهکارن پول لازم دارن. مگه شوهراشون بهشون پول نمیدن؟ این که میگیم زن نباید کار کنه و باید از نظر مالی وابسته به مرد باشه واسه همینه. حالا میگید چی کار کنیم؟ بازی نباید مختلط باشه، لطفاً زن و مرد رو جدا کنید. استوب. این چه بازیه غیر مشروع و ناهنجاریه؟ چی شده بازم؟ شماها نمیدونین شنیدن صدای زن برای مرد حرومه؟ ما این همه تلاش میکنیم خانوما نوازندگی هم نتونن بکنن، این که داره میخونه. خب الان میگین ما چی کار کنیم؟ وطنم ای شکوه پاورجان. آقا ما اصلا کار اصلیمون تیراندازی کردنه، هم به پا هم به سر. کتکشون هم خواستی بزنی رو ما حساب کن. آره بابا زودتر میگفتی میومدیم تو کارای اجرایی کمکتون میکردی. تو اینجوری نگاه میکنی؟ منتظرم حرف بزنید. من حرف بزنم. بالاخره بزنم. حرفی باید بزنید تو این برنامه دیگه، چون وقتی حرف میزنم میگه این چی گفتی؟ چی شد؟ من از چی عذرخواهی میکنی؟ من از تو عذرخواهی کردم. اولش بود عذرخواهی، که اون عذرخواهی هم از قالپاق گفتن و قالپاق گفتن خیلی واقعا. آره حالا ببینیم امروز چیکار میکنی، صدا و رقص تو اینا رو حالا شاید حالا منو ول کن. استعداد آره. استعداد هم میخوام راجع به استعداد میگم. استعداد در زمینه‌های مختلف بچه‌ها دارن و خوشت اومده از استعدادا؟ آره دیگه. چند تا میخواد؟ دونه 100 ببین چارجت میکنم از این بعد. چند تا میخواد استعداد پخش کنیم الان؟ اگه از من بپرسی به علت ضیق وقت یکی دوتا بیشتر میاد. خب پس نفر 50 کن ببینیم لطفا.
بیشتر از 50 پوند میارزیدن. دیدی واقعا خیلی ممنون ازتون. لطفاً به کانال سوژه یاب هرچی استعداد و کلیپ و هنر دارید بریزید تو همون تلگرام، دستتونم درد نکنه. شادی جان پاشو که الان همه منتظرن، من خودم از همه بیشتر ببینیم امشب کی برنده میشه. فکر می‌کنی که برنده میشه؟ برنده که کسی که شرکت میکنه میشه. چقدر برنده میشه سوال میتونه این باشه که من فکر میکنم امشب با زیر 1 میلیون نره مهمون شرکت کننده. آره ببینیم. فکر میکنم با زیر 1 میلیون نره. ببینیم چیکار میکنه دیگه. دست بزنن ولی خب خیلی ممنون از دست دادنتون به یک قسمت دیگه از مسابقه. خوش اومدین. ما هنوز با شما حرف نزدیم عزیزم، صبر کن تا باهات حرف بزن. ببین اصلا این شرکت کننده امروزمون 7 ماه به دنیا فکر می‌کنم اومده. به جعبه شانس خوش اومدین. یه قسمت دیگه داریم. خیلی کامنت زیاد بود. خیلی ممنون از همتون. این هفته قرعه افتاد به نام این خانم پرحرف که همینطور میپره از حرف من. چطوری عزیزم؟ خودتو معرفی کن. سلام عرض میکنم، من بهار هستم. در خدمتتونم. بهار جان ببین وسط مسابقه بخوای همینجوری حرف بزنی اینا نمیشه ها. بگم شانستو از دست میدی. نه هیچی نمیگم. نه شوخی میکنم. بگو ببینم حالا اگه ببری چیکار میکنی با پولت؟ اگه ببرم راستش من نیتم این بود که اگه برنده بشم، اگه 7 میلیون رو ببرم میخوام به یه خانواده نیازمند کمک کنم. یک مقدارش به افتخارش. بچه‌ها دارن بعد دست میدن. خیلی هم عالی، بسیار عالی. پس امیدوارم که بیشترین مبلغ رو ببری. آماده؟ خیلی ممنونم انشالله. بله. خیلی خوب. حالا این جعبه‌ای که پشت من میبینی از 1 تا 9 پشتشون هر کدوم یک مبلغی پنهان شده، همونطور که میدونی از 1000 تومان تا 7 میلیون تومان که امیدواریم تو 7 میلیون تومان رو ببری. ولی خب حالا یک دونه از این شماره ها رو انتخاب کن. کدوم فکر میکنی برات بیشتر شانس بیاره؟ بچه هم داری نه؟ بهم گفتی باید صحبت کردم. بله یه دختر دارم. چند سالشه؟ یه دختر؟ میخوای سن اون رو بگو. هرچی 4 سالشه؟ آخه خب شماره 4 رو برای بهار جان نگه می‌داریم فعلا. این شماره، این جعبه مال توه. اگر میخوای میتونی در طول برنامه به ما بفروشیش یا عوضش کنی، ولی فعلا 3 تا دیگه انتخاب کن لطفاً. 3 تا جعبه دیگه. عدد 3. خب 3 رو برای بهار جان باز میکنیم ببینیم که پشت عدد 3 100,000 تومان. خیلی خوبه. آفرین. 100,000 تومان باز یکی از مبالغ پایینه دیگه. نه خوبه. پس شانس داری. یکی دیگه؟ عدد 8. عدد 8. خب عدد 8 هم برای بهار جان باز بکنیم. وای 1 میلیون. حالا بد نیست. نه دیگه تو دلشو خالی نکنین اینجوری. آره بابا 3 میلیون مونده 7. خب بگو یکی دیگه. یه دونه دیگه انتخاب کن. عدد 1. عدد 1 رو لطفاً باز بکن. 1000. آفرین. خیلی شانست رفت بالا. خیلی خب حالا به من بگو ببینم تو این مرحله حاضری جعبت رو ما بفروشی؟ اتاق فرمان یک پیشنهاد میخواد برای تو الان آماده بکنه، یک پیشنهادی که نتونی رد بکنی. 800,000 تا گفتن که میخریم. 800,000 تا میفروشی این جعبه رو یا نه؟ نه یکم دیگه بریم جلوتر. خیلی خوب. بله. باشه. خیلی با دل و جرأت امروز. 4 تا دیگه جعبه لطفاً انتخاب کن. عدد 6 گفتی؟ 6. بله. خب 6 رو برای بهار باز. 70,000 تومان. آفرین. خیلی بابا شانسش خوبه. یکی دیگه. عدد 9 رو لطفاً باز بکنیم برای 700,000 تومان. نه خیلی خوبه. خب الان 30,000 تومان، 300,000 تومان، 3 میلیون و 7 میلیون مونده. 2 تا دیگه جعبه رو باز کن لطفاً. یکی دیگه. جعبه شماره 2. جعبه شماره 2 ببینیم پشت جعبه شماره 2 چه. وای 7 میلیون تومان.
3 میلیون مونده، 300,000 مونده و 30,000. یه دونه دیگه هم باز کن. شماره 5. شماره 5. لطفاً 5 رو برای بهار. 300,000 تومان. خیلی خوب. پس بین 30,000 تومان و 3 میلیون تومان تو الان فکر میکنی ای خدا چی باشه؟ خودت فکر میکنی چیه پشت جعبت؟ پشت جعبه 4 فکر میکنی چه رقمی پنهان شده؟ گفتین چقدر مونده؟ الان 30,000 تومان و 3 میلیون تومان. فکر میکنم 3 میلیون رو برده باشم. فکر میکنی 3 میلیون رو بردی؟ پیشنهاده؟ بله. خب حالا حاضری 1 میلیون به ما بفروشی جعبتو؟ جعبه شماره 4 رو حاضری 1 میلیون به ما بفروشی؟ ببین 30,000 تومان و 3 میلیون تومانه. پیشنهاد خوبیه. پیشنهاد خوبیه. 1 میلیون اگه وقتی 30,000 تومان باشه اون وقت دیگه تو 3 میلیون رو از دست دادی. اقلا 1 میلیون گارانتیه. اونجوری آخه نمیتونم به کسی که میخواستم اونقدر کمک بکنم. خب وقت اگه 30,000 تا گیرت بیاد چی؟ راضی؟ خب اگه خودت نمیخوای نفروش. هر جور خودت میخوای. تصمیم با توه. شانس مال توه. امروز قرعه به نام تو افتاد، حتما شانس داشتی. پس ببینیم که کدوم جعبه متعلق به تو میشه. اگر میخوای 4 رو بفروش به ما، اگر میخوای میتونی عوض کنی. میخوای با شماره 7 عوض کنی؟ باشه عوض میکنم. عوض میکنی با شماره 7؟ بله. پس اول 7 رو برات باز کنیم یا 4 رو؟ اول 4 رو باز کنیم. 4 رو براش باز کنیم بچه‌ها. چون جعبه ای رو که اول می‌خواستی رو باز بکنیم. وای تقصیر من. چرا این کار می‌کردم؟ ببین الان همه تقصیرهای دنیا میفته گردن من. 30,000 تومان برنده شدی. نخندی. من خودم خندم گرفت. انداختم تو چاه. ولی اشکال نداره. خیلی ممنون که تو مسابقه شرکت کردی. نحوه دریافت جایزه رو اتاق فرمان بهت اعلام میکنه. خیلی ممنون از همه شما که منم خیلی خوشحال شدم تو برنامه‌تون شرکت کردم. قربونت برم عزیزم. مرسی. دفعه بعد حالا یه مدت دیگه دوباره اگه کامنت بذاری شاید بتونیم بیاریمت تو مسابقه. حتما این دفعه شانس باهات خواهد بود. ولی انقدر شرکت کننده زیاده و خیلی ممنون ازتون، از پیام ها و از کامنت ها و از اینکه ثبت نام کردین توی لینک. هفته بعد قرعه به نام یک آدم خوش شانس دیگه میفته. تا ادامه برنامه. خب شنیدم این هفته مهمون داریم از میان استعدادهای جوان. بله، بهترین استعدادهای لندن تو همین بریتانیا این همه جوان ایرانی هست. خب که ما تونستیم 2 تاشون رو پیدا کنیم. امیدوارم بقیه‌شون هم پیدا کنیم و بیاریم معرفی کنیم. اما 2 تای امشب کیان؟ KCT و یکی. به به. خیلی خوش اومدین. خیلی لطف کردین. سلام به همگی. خیلی خوش اومدین. کدوم KCT کدوم یکی؟ من KCT هم. من یکی. تو یکی. بعد چرا KCT؟ اسم کوچیکمه. مخفف اسم و فامیل و من مخفف یه ذره سخته. ولی گفتی مخفف خیلی خوب. مخفف. اسمت چیه کامل؟ میخوای بگی یا نمیخوای بگی؟ اسمم کیان است. کیان؟ بله. بعد فامیل خب سیوتیش کیش معلوم شد. سیوتیشو اگه میخوای بری رو اینترنت یه جایی پیدا میکنی. خطر داره. بعد من نمیگردم دنبال چیزی. کسی هم اگه خواست بره بگره دیگه نتایجش با خودش. اما میدونست ما حوصله نداریم گفت KCT. آره دیگه. خلاصش کرد. تو چی؟ تو چرا یکی؟ یکی شنیدین میگن یکی بود یکی نبود. همونی هم که نبود. آها. شاید هم بودم. شاید بود. نمیدونم. هنوز نمیدونی خودت.
دوست داری باشی یا دوست داری نباشی؟ دوست داری نباشی و کار کنی؟ depends on the vibe. اگر وایب خوب باشه میخوام اونجا باشم. اگر وایب خوب نیست که اصلا وایب خوب چه جوریه؟ اینجا همینجا بمونی؟ میخوای اصلا عضو بچهای تیم ما باشی؟ لطفاً. خیلی خب. پس اینو بعداً شاری جان هماهنگ می‌کنید که هماهنگ کنیم. از صبح اومده میگه من دیگه نمیرم امشب همونجا میمونی؟ خب شما دو تا با هم کار میکنید یا به صورت مجزام کار میکنید؟ چه جوریه سیستم کار کردن تو با هم کار میکنیم، سپریت کار میکنیم. من و یکی دوست صمیمی هستیم. عین برادرمه. یعنی از موسیقی آشنا شدیم، از یه دوست آشنا. یعنی قبلش با هم دوست نبودین بعد با هم دیگه وارد کار موسیقی آشنا شدیم. از اونجا انقدر با هم کار کردیم دوست صمیمی شدیم. چه جوری با هم آشنا شدیم؟ مثلا چه اتفاقی افتاد آشنا شدیم؟ با یه آشنا داشتیم. اچین پیدا کرد که این آشنا منو میدونست. خب هر روز میگفت من 2 تا بیت دارم برات روش میخونی. منم بیتاشو واقعا اگه دوست نداشتم. دوست نداشتم. چرا دوست نداشتی؟ بیتاش چه مشکلی داشت؟ بیتا نه ها، بیتاش. ما 14 سالمون بود. خب همینو میگم 14 سالش بود داشت بیت. یعنی بچه بود، بی تجربه بود. بله اونقدر. داری میگی 14 سالمون بود، یعنی تو هم همسن منم همسنش بود. من یه کامپلکس دارم که شاید موزیکم خیلی بد باشه ولی تو اون لحظه فکر میکنم بهترین چیز دنیاست. الانم شاید موزیکم خیلی بد باشه که من نمیدونم ولی تو سر دیگه رو نگو الان. بعدش بذار مردم بگن. مردم میتونن بگن. خودت هیچ وقت چیزی بذار مردم خودشون میگن. عجله تو الان خودت داری میگی مثلا کارم ممکنه بد باشه. اینا الان همه تیز کردن واسه اینکه منتظر ببینن تو چه جوری میخوای کار بعد اینجا ارائه بدی. الان دارن نگاه میکنن که ببینن چقدر بده آهنگم. ما اون چیزایی که ما گوش دادیم همش باحال بود و خوب بود. She a dashboard darling, sound on when the engine start. Taking pictures on my dashboard charming. Flash on, it's way too jarring. Dashboard darling, snap the whip. Ooh, go ahead, snap the whip. I can tell her friends liking this. She do it for the likes on pics. Dashboard darling, you can start the dashboard darling, but don't get my face in. And if you want a video the outside, please don't get the play in. Cut through and at nobody. New shape, new plate, not sorry. She put it on the gram, now they watching me. Double tap like that and scroll. گفتم جایی نبرش خودت حرفا رو بزن. شما گفتم اینو بیاریم. خب بعد با هم دوست شدین چه جوری بالاخره تونست قانعت بکنه با این بیتای بدی که تولید می‌کنه؟ یه بیتی داد بهم که اونقدر بد نبود. نه ایشون گفتم به من گفت که من میخوام یه چیزی بسازی. یه چیزی یه آهنگ بسازی تولید کنی که اینطوری باشه چون پیدا نمی‌کنم. قاعدتاً به خودش گفته میگم بهش یا انجام میده خوب در میاد یا اصلا افتضاح دیگه تلفنش معمولا کار همینه دیگه یا خوب در میاد یا خوب در نمیاد دیگه. گفتم یکی بود یکی نبود یا این دفعه بودم. این دفعه بود. این دفعه یکی بود. exactly و خوب وای به روزی که یکی نباشه. هنوز منتظر اون روزیم. ولی آهنگ بعد در نمیاد بعد اونجا شروع کردیم به کار کردن همدیگه رو به هم خیلی اس ام اس میدادیم تکست میدادیم کار میکردیم روی فیس تایم و این کارا که یه روز رفتم خونه کیانی استودیو تو خونش داره از اونجا شروع کردیم و به قول انگلیسی‌ها the rest is history. از کجا تو کیان رو میشناختی؟ از همون دوست آشنایی که بینمون داشتیم. بعد نه کارشو دنبال می‌کردی که مثلا می‌خواستی براش از کجا چرا واسه من نفرستادی بیتا؟ مثلا چرا واسه اون فرستادی؟ می‌تونین امشب بهتون چند تا مسیج بفرست منم همین حرفایی که این بهت زاد می‌ذارم. 14 سالم نیست. خب آشتی کردین و ادامه کردیم و می‌دونین تو این چند سال دعوامون رو کردیم. دعواتون مثل که جفتتون هم یه ذره لوسین. فکر می‌کنید کدوم لوس‌ترین؟ من لوسم. اصلا نه یکی لوس‌ترین. من بهش میگم این آرتیسته. من بعد اون یکی نفر باشم که میره جا میگه من آب میخوام، من کریسپ میخوام، من ساندویچ میخوام، الان اینو برام بیار، میکاپ این ادای آرتیستا رو یه چیزی ساکتم. من پشت صحنه میشینم وای میستم تا بعد بیام. من یه خواهر دارم یه برادر دارم. ایشون اونلی چایلد هیچ خواهر برادری نداره. من لوسم اون لوسه. ربطی نداره. خیلی ربط داره. یعنی شما هم بس برادر خواهر ندارین. من چرا
اتفاقا هم برادر دارم هم خواهر دارم هم شادی داره ولی فهمیده الان که من لوس نیستم. فهمیده که دوست نیستی. آخه لوس بودن آخه میگم دیگه توی روابط مشخص میشه، یعنی بعد یه اتفاقی بیفته که لوس بودنش مشخص بشه. شما لوس بودن همدیگه رو تو کار چجوری میبینین؟ مثلا فکر می‌کنی چجوری این تو کار لوسه؟ تو بگو اول. مثلا لوس نیستی. تو استودیو نشستیم، کیان میگه من میخوام اینطوری آهنگو ضبط کنم. میگم که خب کیان بیا اینطوری ترای کنیم. شاید مثلا پریست صدا یا نمیدونم جوری که میخواد صدا رو ضبط کنیم یه چیز مختلف ترای کنیم. نه یکی باید همونی باشه که من همیشه استفاده میکنم، اگر نباشه من فاز نمیگیرم، وایب نمیگیرم. لوسه دیگه. من یه داستانی براتون دارم. آره بگو ببینم، تو داستان تو بگو بعد من قضاوت میکنم کدومتون ما دوست داری. دوتامون گیتار نمیتونیم بزنیم. خب معمولا میگه ما دوتامون گیتار میزنیم. من و شادی هم همینطور، ما دوتامون گیتار نمیتونیم بزنیم. ولی تو استودیو بودیم یه شب، من گفتم یه کاری میخوام بکنم با این گیتاره. بیا ساکسیفون هم نتونیم بزنیم. من گیتار رو گرفتم، داشتم یه کاری میکردم، بعد عجیب نگاه میکنه به استاپش میکنه، میگه بده به من. من گفتم نه، چرا؟ من میخوام بکنم. گفت آره پس اصلا نمیکنیم. بعد من بعد عذرخواهی میکردم و یه 10 دقیقه خیلی awkward شد. من گیتار بهش دادم، بعد گفت نمیدونم چجوری بکنم. فقط خوبی کار رو میخوام، مهم نیست کی بکنه، ولی من بهترم. پس چرا می‌خواستی انجامش بدی وقتی؟ چون کیان درست انجام نمیده. درست انجام نمیده. خیلی بعد یه سال بریم به اتاق فرمان، من ببینم واقعا تکلیف این دوتا رو اول یه مقدار خودم روشن کنم باشون، بعد برگردیم با شما روشن می‌کنیم. ما فکر کردیم که آرتیستایی که توی بریتانیا و تو خارج غرب مثلا این دعواها نداره، فکر کنم فقط خودمون. خب خیلی خوشحال شدیم که آرتیستایی دعواها هست. بله. حالا شما از کی رفتین توی مارکت انگلیسی یا اصلا از اول بودین؟ مثل این که توی بریتانیا شما از اول بودیم، بعد توی رامون یه چیزای ایرانی پیکاپ کردیم، گذاشتیم تو آهنگامون، یه فن بیس ایرانی هم درست کردیم. ولی فکر میکنم چرا این کارو کردی؟ چرا؟ شما که میتونست ایرانی آفرین، همونو میخوام ببینم دلیلش اون حس و علاقه‌ایه که به وطنتون دارید یا فقط احساس کردین که این میتونه کمک بکنه شما رو برای رسیدن به یه جای دیگه؟ 100%. ما جفتمون ایرانییم و درسته که اینجا به دنیا اومدیم، اما مادر پدرمون ایرانیه و فارسی حرف میزنن با ما. حالا کیان و من فارسیمون زیاد خوب نیست، اما سعی میکنیم و از فرهنگ ایرانیمون افتخار میکنیم و گفتیم به خودمون ما میخوایم تو کار انگلیسی پیشرفت کنیم و بتونیم آهنگ بسازیم و میدونیم گرو کنیم. چجوری میتونیم یه جوری آهنگای المنت های فرهنگمون رو بذاریم تو کار انگلیسیمون؟ مثلا شاید یه آهنگ رو میذاریم میسازیم یه چه میدونم سنتور، صدای سنتور میاریم تو آهنگ، شاید هم تابلو نباشه توش، بیت اوویس نباشه، ولی از یه جایی میاریم و میندازیم اون تو که یه جوری فرهنگمون رو استفاده کردیم. خب بعد بازخورد مخاطب مثلا ایرانی، اونایی که مثلا داخل ایران هستن و این کار شما و این استفاده های ریز رو میبینن، عکس العملشون چیه؟ متوجه میشن، اشاره میکنن بهش یا بازخوردی ندید؟ 100% میکنن. اتفاقا کیان چند تا از آهنگای قبلیش که رکورد کرده و ریلیز کرده توش کلمات ایرانی میگه، فارسی میگه که برای من مهم بود، برای اینکه من از یکی که ایرانی هستم که تو لندن به دنیا اومدم هیچی نداشتم که باش ریلیت کنم که من بنیامین و اینا گوش میدم ولی اونا تو ایرانن. کسی نیست اینجا کسی نیست که من باهاش ارتباط برقرار کنی یا بتونی من می‌خواستم همکاری داشته باشی. یه کار اونجوری. خب شاید مثلا بچهای داخل ایران دوست داشته باشن باهاتون کار بکنن، تا حالا اصلا اقدام کردین یا تا حالا نکردین؟ من فرصت خوبیه الان اینجا میشونید. این هر کی میخواد باش کار کنی بگو، هر کیو میخوای کار بکنی اسمشو بگو، اینجا اینو مجبورن دیگه کار بکنن باهات. نه نمیگم. نه من با هر کی کار میکنم که آهنگاشونو دوست دارم. کی آهنگاشو دوست داری؟
من بچه بودم خیلی بنیامین گوش میدم. میرفتیم ایران، میرفتیم از مشهد به شمال. خب فکر کنم 12 ساعته یه چیزی. تو ماشین فقط کاست بنیامین رو میذاشتم. همه میگفتن اوکی بعد استاپ کنیم یه آهنگ دیگه نه فقط پوزش کنیم این کاست رو من فقط اونجا میشه گریه میکردم. 4-5 سال بود به بنیامین گریه کنم. تا الانم عاشق آهنگای بنیامینم. جدی هنوزم آهنگای بنیامین رو دوست داری؟ بنیامین جان بفرما. یکی از طرفداران بنیامین خیلی طرفدار داره و سبک خیلی خاصی هم در یک زمانی شروع کرد توی کشور که نبود. برای همینم خب کارش گرفت. هیچ وقت باهاش تماس گرفتی و نه. این اولین تماسی که داری باهاش میگیری؟ بنیامین کجایی؟ ولی تو هم تو کار تهیه هستی و با خیلی از آرتیستای حالا چه داخل ایران چه خارج کار کردی. من با مثلا بند گروه اکسپند آخرین آلبومشون رو من ضبط کردم. کارهای مهران جمع و دو سه تا آخرین سینگلاشو من ضبط کردم و چند تا کار ایرانی اینسترومنتالاشون رو میسازم و کارهای ضبطشون رو میکنم. اما سعی میکنم الان انگلیسی چی؟ انگلیسی فوکس هم انگلیسیه. اصلا کارم تو مارکت انگلیسیه با خیلی از رپرهای لندن و انگلیس و دور دنیا. مثلا با کارهای تیم 2-3 Unofficial Stormzy با تیماشون کار کردم. با مثلا پرمیر لیگ ادورتایزمنت داشت، پرمیر لیگ فوتبال یکی از ادورتایزمنت هاشون رو رکورد کردم صداشون رو و این کار سعی میکنم نتورکم رو گرو کنم. مثلا امروز شاید با کیان آهنگای پاپ بسازم، شب دارم کار دریل هارد هیپ هاپ یوکی این کارا رو انجام میدم و فردا ساعت جاز برام پیانو بزنم با گروه. خودت سلیقه موسیقی چیه؟ همه چی یعنی واقعا همه چی گوش میدی؟ صبح داشتم میومدم اینجا با کامران هومنگ داشتم گوش میدادم، شب برگردم شب به اندی و فردا فکر کنم به جان میر. همش فرق میکنه. همه رو گوش میدی. اینا باعث نمیشه توی کارت ناخودآگاه بدون اینکه خودت بدونی ازشون تاثیر بگیری و توی 100% اصلا به نظر تو خیلی آهنگسازای بزرگ مثلا شماعی زاده گوش نمیده هیچ آهنگی رو، آهنگای خارجی و آهنگای دیگر رو گوش نمیده چون فکر میکنه روی خلق آثارش تاثیر میذاره. نه من یه جور دیگه میبینم اینو که به نظر من از یه جوون تو این کار که میخوام پیشرفت کنم و یه روزی بزرگترین پرودیوسر حالا دنیا، انگلیس، ایران، هرچی بشم، باید گوش کنم ببینم چی الان کار میکنه، ایده چی خوب هست، چی رو دوست دارم، چی دوست ندارم و از کارهای انگلیسی، پاپ، رپ، هیپ هاپ، یوکی، از ریتمای ایرانی، از فرهنگم همه اینا رو بذارم توی کاسه؟ یه کاسه تو سرم کاسه سرم و از اینجا استفاده کنم، اینا رو میکس کنم و هم ببینم چی میتونم استفاده کنم امروز، چی استفاده کنم که جدید باشه، جالب باشه. اگزکتلی. فکر کنم برای یه پرودیوسر یه ذره فرق میکنه، برای اینکه من فقط یکی از آرتیستام که با یکی کار میکنم. من میرم اونجا، من یه چیزی دارم تو ذهنم که میخوام یکی با هم درست کنه، ولی بعد 3 ساعت بعدش یکی دیگه داری، سینا میاد میخواد یه آهنگ ایرانی دیگه تموم میشه سنتی بعد همه چی رو بتونه بکنه. منم باش انقدر برای 6 سال دیگه کار کردیم. من فکر کنم خیلی ریره که نادره که یه آرتیست با یه پرودیوسر برای اینقدر وقت با هم کار کنن برای اینکه همدیگه رو بکشن. آره. ولی یه چیزی اینا گفتن سینا فکر کنم باید امتحانشون کنیم. این گفتش که من اندی و چی گوش میکنم، صبح میرم کامران و هومن و اندی دیگه نمیدونم اونم که بنیامین، یعنی اینا غیر کمرشون هم فکر کنم خوبه. چون میدونی که رقص یکی از هنرهای اصلی ایرانیام خیلی قشنگ میرقصن. شادی هم یکی از کار درست‌تریناشه. حالا دیگه نمیدونم در مقابل این دو تا شاید من نتونم. شما می‌خواید برقصین ما فالو کنیم؟ شما نه اصلا. اول ببینم رقصتون رو شما پاشین. شما که تو که گفتی بلد نیستم ولی من می‌دونم دروغ میگم. من هر جا برم، عروسی جایی برم، یه چیزی یاد گرفتم که فقط خیر و دسته برای مرد. برای زن‌ها یه ذره سخت‌تره. ولی برای مرد فقط یه اینجوری باید بکنی، دستات یه ذره. خب این که خیلی من بهتر داره میرقصه. بچه‌ها یه همراهی بکنید ببینید. یکی هم داریم. بندری خوبه؟
میشه دارن باز کردیم. خب این تست ایرانی بودنه. آره ایرانی. با اینکه پرچم آمریکا رو زدی رو سینه اسکارفیس رو که ولی ایرانی اصیلی هستی و نشون دادی. این غیر ریز این شادی کارشناس تشخیص ایرانی بودن از روی رقصه. و شما سرفراز بیرون اومدید. میگفتین ایرانی نیستم؟ چرا؟ اون تنگو هم ایرانی دیگه. شادی میدونی که تنگو هم عالی میرقصه. خب شادی جان پلیز. تنگو حالا باشه دفعه بعد بچه‌ها بزنن گروه تنگو میاریم. تنگو ایرانی هم هست. این اسپاگتی ایرانی. خب با تعدیق سیب زمینی ها. چه ربطی داره؟ نه برای اینکه تانگو ایرانی نیست ولی تانگو ایرانی هست. همون. اسپاگتی ایرانی هم هست. همه چی ایرانیش هست. همه چی ایرانیش هست. همه چی ایرانیش هست. حالا شما این همه از کاراتون تعریف کردین، گفتید بیتای اونو دوست ندارم، اون گفت نمیدونم تو لوسی، تو گفتی اون لوسه، دوتاییتون گفتین هر دوتا با هم لوسیم. هممون لوسیم آقا، هممون. گیتار نمیتونیم بزنیم، ساکسیفون نمیتونیم. یکی از کارهای باحالتون رو باید واسه ما اینجا اجرا کنید. چشم. آره موافقی؟ همراه ما باشین ببینیم چیکار میکنن بچه‌ها. دمتون گرم. مرسی. Can't choose our hands, but we can choose our fate. Suddenly yesterday doesn't seem so bad. The cards lay flat on the table as I pray that I'll be able to play. Either way, are falling. I'm going all in, and darkness is dawning. When I put my cards on the table, my chips are falling. I'm going all in, all in tonight. Are forced to lose. That's if they play by the rules. And although many do, there are some who have nothing to lose. But I have a couple more aces to play before I proceed with my great escape. And if I don't win the hand and I'm left empty-handed, I might as well leave the game. This time I'm all in. I put my cards on the table, my chips are falling. I'm going all in. I said, this time I'm all in. I put my cards on the table, my chips are falling. I'm going all in, and darkness is dawning. When I put my cards on the table, my chips are falling.
خیلی بچه‌های باحالی هست. خیلی باعث. البته این آهنگم اولین بار توی برنامه ما اجرا کرده. این چند هفته دیگه قراره تازه منتشر بشه. دمتون گرم. برین بچه‌ها برین تو پیجشون ببینین، پیدا کنین ببینین کی منتشر میشه. آخر برنامه اعلام می‌کنیم رو پستمون. اگه دلتون میخواد برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. پیج یوتیوب بنده با ویدیوهای بی ربط به برنامه، کانال تلگرام بنده و اگر میخواین توی مسابقه شرکت بکنید یه فرمی داره که ما استوری میکنیم، اون فرم رو باید پر کنید یا کامنت بذارید زیر پستایی که امشب از برنامه امشب شادی خانم توی پیجش و بنده توی پیجم پست میکنیم. نظرتون راجع به برنامه بدین، بعد دیگه تماس میگیرم باهاتون، میگن آقا مثلا میخوای تو مسابقه شرکت کنی، میگی بله و دیگه فرم پر میکنی، تموم میشه. همین. تموم شد؟ بله. بدرود، شبتون بخیر.